علیرضاها عامل اصلی بیشتر خودکشی‌ها. البته دست خودشون نیست، تو دلبرویی از سر تا پاشون میچکه. لجباز نیستن ها، ولی خب همیشه حرف خودشونه. از خر شیطونم پایین بیاریستن. یک بار کافیه بهت بگم رفیق، ببین دیگه تمومه، خیال تخت تا آخر دنیام که باشه پشتتم. رازدار خیلی خوبیه، البته تا زمانی که پولی که ازشون دستی گرفتی و برداری مثل بچه آدم بهشون تحویل بدی. با پول شوخی ندارن. ضایع کردن طرف مقابل اصلا واسهشون هیچ کاری نداره. پس سعی کنید تو جمع باشون کل نکنید، چون این شبایید که پشیمون میشید. آلزایمر توی وجودشون هم یهو ظاهر میشه، مخصوصا وقتی که تقصیرکار خودشون باشه. ولی خب بازم دوست داشتنیه. علیرضاهای زندگیتون رو تک کنید ببینم چند تا علیرضا توی زندگیتون دارید.